سلام دوستای عزیز، خوش آمدین. امیدوار هستم جور صحتمند و سرحال باشین. دوستای عزیز، ما امروز میخوایم طرز تهیه سوپ کدو یا پمکن سوپ براتون بگویم. امید است که خوشتان بیاید. خوب دوستای عزیز، در قدم اول مواد لازمه را براتون میگم که ما 1 الی 1.5 کیلو کدو را با 2 عدد زردک و 1 عدد پیاز، نیم قوزه سیر، 4 قاشق کریم، 1 قاشق نمک، البته چای خوری و نیم قاشق خام مرچ سیاه ضرورت داریم. خوب دوستای عزیز، قسمه که میبینین من پیاز با روغن اضافه کردم تا که کمی سرخ شود. بعدا بالایش سیر اضافه میکنم. البته ما رنگش بسیار تیز نمیکنیم، میگذاریم تا که خوشبویی یعنی بوی سیر و پیاز برای. و بعدا وقتی که کاملا نل شد ما کدوی را که قبلا آماده مانده بودیم با زردک بالایش اضافه میکنیم و بعدا دوستای عزیز ما ایره خوب شور میتم. و حالا دوستای عزیز، البته 1 قاشق چای خوری نمک، و اگر شما دوست دارین که نمکش کم ترک بردین، شما میتونین که نمکش بدل خود شماست که یک ذره کم تر بردین. خوب دوستا، ما به می اندازه نمک انداختم و حالا بالایش 3 گیلاس آب اضافه کردم، میگذارم تا که جوش بیاید. و بعدا دوستای عزیز از یخنی آماده شده، البته سوپرمارکت های افغانی آماده است، ما از دو عدد از این بالایش اضافه میکنم و ایره میگذارم دوستای عزیز تا که کدو با زردک نرم شود. خوب دوستای عزیز، وقتی که ما این نرم شد، آماده شد، ما بعدا ایره سر دیگه یعنی دوباره پس میکنیم و میگذاریم کم سر شود. بعدا به جوسر انداخته ما به این ترتیب ایره دوستای عزیز آمادهش میکنم. خب دوستان عزیز، وقتی که آماده شد ما دوباره در بین دیگ انداخته و بالایش کم یعنی البته نیم قاشق مرچ سیاه و با 4 قاشق کریم بالایش اضافه میکنم و دوباره بالای گاز یعنی حرارت میگذارمش. وقتی که به جوش آمد دوباره زیرش خاموش میکنم و بعدا شما اگر دوست دارین میتونین از مرچ سیاه و کم مرچ دلمه سرخ و با کریم میره تزیین کنین. من به می ترتیب آماده کردم دوستای عزیز. بسیار یک سوپ خوشمزه است. امیدوارم خوشتان آمده باشه. اگر خوشتان آمد لایک، کامنت، شیر، سابسکرایب فراموش نشه.